سلام رفقا، احوالتون؟ توی این ویدیو اومدم بهتون یاد بدم چطوری از درایور AMD تون، کارت گرافیک AMD تون استفاده بکنید تا بهترین نتیجه رو تو گیم های متفاوت تجربه بکنید. فقط ازتون میخوام که قبل از اینکه ویدیو رو ببینید حتما لایک کنید و حمایت کنید. اگه دوست داشتید برام کامنت بذارید. بریم سراغ آموزش. خب دوستای عزیزم، اولین کاری که باید بکنید اینی که به سایت توی گوگل بزنید DDU. خب و سایتی که براتون میاره دیسپلی درایور آنینستالر هستش. این رو دانلود بکنید. لازممون میشه. چه کسایی این رو دانلود بکنن؟ اون عزیزانی که الان درایور کارت AMD شون نصبه. این درایور کارت AMD رو پاک میکنه، لازمش داریم. حالا بهتون میگم چرا. خب بچه‌ها، بعد از اینکه دانلودش کردید به پوشه دانلودش بیاید، اکسترکتش کنید، یعنی بازش کنید و از اینجا DDU رو ران کنید. البته اول باید فکر کنم دوباره یه اکسترکت دیگه بشه. آره، بعد اینجا رانش کنید، دیسپلی آنینستالر رو ران بکنید. خب بچه ها ببینید، هم برای درایورهای کارت گرافیک AMD هم انویدیا، وقتی که شما یک آپدیت جدیدی برای درایورتون میاد، برای درایور کارت گرافیکتون، حتما درایور قبلی رو کاملا پاک بکنید با استفاده از همین نرم افزار. روی همون آپدیتش یا همون آپگریدش نکنید درایورتون رو. چرا؟ چون که کش قبلی باقی میمونه و باعث میشه شاید اختلال توی عملکرد درایور کارت گرافیکتون ایجاد بشه. پس حتما توجه داشته باشید که هم بچه‌هایی که کارت گرافیک انویدیا دارن هم AMD دارن، حتما بعد از هر آپدیتی که درایورشون میده از روی اپلیکیشن خود درایور آپدیت نکنید. یه بار پاکش کنید، درایور اصلی رو از سایت انویدیا یا AMD دانلود کنید و دوباره نصبش کنید. یکی هم زمان بره ولی خب عملکرد خیلی بهتری به شما میده. بچه‌ها ببینید اینجا توی بخش انویدیا اسپیشال آپشنز شما همه تیکا رو به جز این بزنید اگه این ویدیو بودید. اگر AMD هستید همه این تیکا رو روشن کنید. اینجا باید توجه داشته باشید اگه کارت گرافیک AMD دارید این بخش رو روی GPU ست بکنید و این رو روی AMD بذارید. برعکسش هم از اگر انویدیا دارید این رو روی انویدیا بذارید. بعد توی این گزینه ها کلین اند ریستارت رو بزنید، یعنی کامل نرم افزار رو پاک کنید. بعد یه بار ریستارت میشه حتما. من دیگه این عملیاتش رو انجام نمیدم. خب بچه بعدش به سایت AMD بیایید، ولی فقط AMD سرچ بکنید توی گوگل و اینجا Drivers and Support for Proxies and Graphics رو، لینک AMDش رو پیدا بکنید، کلیک کنید روش و بچه اینجا تو بخش گرافیک مدل کارت گرافیکتون رو پیدا کنید. اگر از سری RX هستش RX، اگر سری های دیگه هستش اینجا پیداش بکنید و سریش رو هم اینجا نگاه کنید. مال من سری 6700 XT بذارید پیداش بکنم. 6000 اینه. بعد سابمیت رو بزنید. بچه ببینید اینجا برای شما هم ویندوز 7 رو میاره، هم به هر حال اوبنتادو میاره، هم سیستم عامله دیگه، هم ویندوز 10 هم ویندوز 11. ما که ویندوز اکثرا 11 استفاده میکنیم، اون بچه‌ای که ویندوز 10 هم ویندوز 10 بزنن، اونایی که ویندوز 11 هم ویندوز 11. اینجا برای ما چند تا گزینه آورده. این گزینه جدید، یعنی ورژن جدیدشه. برای خیلی خوب کار میکنه، برای خیلی عملکرد خوبی نداره. من پیشنهادم برای کسایی که کارت گرافیکشون یه ذره قدیمیه اینه، ریکامندد که نوشته 2412 1. ولی اون بچه‌ای که RX 6700 XT به بالا دارن، کارت گرافیکای AMD، حتما این گزینه رو دانلود بکنید و بعد از اینکه سیستمتون درایور رو پاک کردید دوباره ریستارت شد نصبش کنید. نصبش هم کاری نداره، نکست بزنید، بعد چند بار صفحتون خاموش روشن میشه و اینا، بعد صفحه بالا میاد. حالا بریم سر اصل مطلب که درایورمون رو چجوری تنظیم بکنیم که بهترین عملکرد رو بهمون بده. خب بچه ببینید اینجا AMD سافت‌ویر رو بزنید. اگر نگاه بکنید ورژن من 25.2.1 هستش. میتونید از اینجا چک بکنید که ببینید ورژنتون چیه و آیا آپدیت میخواد یا نه. خب بچه ببینید اینجا شما یه دونه گزینه دارید که Auto Enable Future and Experience هستش. این چی کار میکنه؟ این برای
کسایی که حوصله ندارن دستی AMD رو دستکاری بکنن، یعنی تنظیمات AMD رو دستکاری بکنن، چیز خوبیه. ولی من پیشنهاد میکنم فقط زمانی این رو روشن بکنید که دارید با فتوشاپ یا نرم افزارهای ادیت یا امثال اون کار میکنید. برای گیمینگ از این گزینه استفاده نکنید و آف بذارید. و بعدش به بخش، ببینید اینجا دیگه هوم دیگه، چیز خاص دیگه ای نداره. بعد میایم تو بخش گیمینگ، بخش مهمه که گیم ها همه اینجا نشون داده میشه. اگر نشون داده نشد یه بار گیم رو ران کنید، حتما اینجا براتون میاره. اگر باز نیاورد اینجا این سه نقطه رو بزنید، اد گیم رو بزنید و گیمی که میخواید مثلا دلتا فورس هر چی هست رو اد بکنید. ولی خب خودتون ران بکنید گیمو میاره براتون. فقط یه نکته خیلی مهم، خب بچه‌ها اگر سی پی یو های اینتل دارید و نسل 12 به بالا هستش، توی بیوفی بایوستون باید یه سری تنظیمات انجام بدید که بتونه توان بیشتری کارت گرافیک از خودش به نمایش بذاره، که اون رو آخر ویدیو بهتون یاد میدم و باید برید توی بایوس و اونجا کار رو انجام بدید که الان نمیشه ریکورد کرد، باید با گوشی براتون ریکورد بگیرم، حتما میذارم، اونم خیلی عملکردتون رو بهتر میکنه. اگرم دیدید عملکرد بدتر شد میتونید دوباره به حالت اول برش گردونید. بریم سراغ بحث تنظیمات گیممون. ببینید بچه اینجا تو این بخش میتونید به طور دیفالت همه تنظیمات رو یه جور بچینید برای همه گیم‌ها. من اصلا پیشنهاد نمیکنم به این بخش دست بزنید. بهتره که شخصی سازی بکنید کارت گرافیکتون رو و برای هر گیمی یک تنظیمات مخصوص خودش رو استفاده بکنید. خب من الان مثلا میخوام گیم کینگدوم کام دیلیورنس رو که یه گیم آفلاینه و ما بیشتر دوست داریم که از گرافیک بازی لذت ببریم، از جزئیات بازی لذت ببریم و نیازی نداریم اینجا که ما FPS خیلی خوبی بگیریم. ولی خب FPS هم مهمه، ولی چون که آفلاین و رقابتی نیست FPS اینجا مهم نیست. ولی خب من بقیه گزینه‌ها رو هم توضیح میدم که اگر بخواید مثلا توی گیم والورانت یا CSGO یا مثلا کال آف وارزون FPS بهتری بگیرید چیکار بکنید، من همشو توضیح میدم، ولی خب این برای مثاله. خب بچه‌ها بریم سراغ گزینه هایی که ما داریم. ببینید اینجا شما یکی لانچ گیم دارید که بازی رو راه میکنید، یکی تیون گیم پرفورمنس رو دارید. خب بچه اگر توی این بخش شما چیزی رو دستکاری بکنید، یه جورای اوورکلاک میشه کارت گرافیک شما، که هر کارت گرافیکی نسبت به مشخصاتی که داره باید اینجا تنظیمات رو انجام بشه. پس من پیشنهاد میکنم این سمت رو دست اصلا نزنید. حتی بچه ببینید سر اوورکلاک کردن برای بازی شما شاید تهش دیگه خیلی اوورکلاک خفنی بزنید، بعد گرافیکتون هم کششش رو داشته باشه، یعنی ورژن اوسی باشه، شاید 2-3 تا FPS بیشتر، حالا 10 تا مثلا FPS بیشتر بگید، ارزش نداره اوورکلاک کنید گرافیکتون رو. خیلی تو بهترین حالت اگر گرافیک خیلی خوب اوورکلاک بشه بازم یه ذره از عمرش کاسته میشه و برای همین من اصلا نمیگم که بیاید و اوورکلاک بزنید. برگردیم به بخش گیم و اینجا کینگدوم کام دیلیورنس رو بزنیم. خب بچه‌ها میایم پایینتر تو بخش گرافیکس. ببینید بچه‌ها شما این که یک پریست های آماده است، یعنی شما اگه این رو بزنید یه چیزایی آماده خودش گذاشته که مثلا میتونید سری یکشو انتخاب کنید. مثلا میخواید FPS خوب بگیرید اینو میزنید، میخواید کیفیت خیلی خوبی داشته باشه این رو میزنید. یعنی زیاد تنظیمات تخصصی نیست، دستی نیست، خودش یه پریست های مشخص آماده ایه. خب ببینید بچه رادون سوپر رزولوشن چی کار میکنه؟ این گیم‌های جدید این خیلی از این امکاناتی که AMD الان داره رو دارن ساپورت میکنن. قبلا ساپورت نمیکردن، آموزش قبلی دیگه یه جورایی منسوخ شده، ویدیو قبلی که من گذاشتم این دیگه جدیدترین حالتش. ببینید بچه سوپر رزولوشن چی کار میکنه؟ این برای کسایی که کارت گرافیک ضعیفی دارن میتونه بسیار به درد بخور باشه. این گزینه رو کی انیبل بکنیم؟ گفتم اگه کارت گرافیک خیلی قوی دارید نیازی ندارید FPS بیشتری بگیرید، نیازی نیست این رو هم مثلا انیبل بکنید. ولی بچه‌هایی که کارت گرافیکای ضعیفی دارن میتونن از این تکنولوژی استفاده بکنن. ولی خب مثلا داری وارزون میزنی، دوست داری یکم FPS بیشتری بگیری،
خب یا یه گیم آفلاینی داری میزنی، دوست داری FPS بهتری داشته باشه، یکم روونتر باشه بازی، میتونید این رو انیبل بکنید. و نکته مهم چیه؟ اینه که برید توی گیم، بذارید من گیم کینگدوم کامو ران کنم، 2 تا لول 3 تا لول رزولوشنش رو توی بازی بیارید پایین. الان من 2K نیستم، میذارمش روی چی؟ میذارمش روی 1920 در 1080. اونایی که مانیتورشون 1920 در 1080 هستش 2 لول بیارنش پایین، مثلا بیارنش 1440 در 900 یا مثلا 1680 در 1050. اینا میتونید بیارید این رزولوشن ها، مشکلی نداره. اگه مانیتورتون از اینم کوچیک‌تر بود میتونید تا مثلا 1280 هم بیاریدش، ولی خب زیادم نیارید پایین که دیگه کیفیت تصویرتون خیلی بد میشه. حالا مثلا مال من 2K دیگه، میذارمش رو 1920 در 1080 کانفیگش میکنم. الان میرم تو گیم. خب بچه ها ببینید MSI Afterburner رو بذارید من روشن کنم که FPS واقعی بازی رو به ما نشون بده. خب بچه ها ببینید 81 FPS دارم الان من از گیم میگیرم. حالا دوباره Alt R میزنم که AMD بیاد بالا. ببینید اینو یکم میبرم بالا. ببینید گرافیک چقدر بهتر شد. نمیدونم حسش کردید یا نه. FPS هم چی؟ تغییری نکرد. الان من همه چی رو ریستارت کردم و به حالت اول برگردوندم. FPS رو ببینید 65. گرافیک چجوریه؟ یه ذره فضای دید بیشتری تقریبا داریم، ولی گرافیک باز مال اون یکی، مال سوپر رزولوشن وقتی آنه بیشتره، یعنی شما تقریبا 20 FPS دارید بیشتر میگیرید. این برای گیم‌های آفلاین به شدت توصیه میشه، برای گیم‌های آنلاین هم من توصیه میکنم، مشکلی پیش نمیاد، دیلی و اینپوت لگ و اینا هم نمیگیرید. گزینه بعدی ما AMD Full Motion Frames 2 هستش. برای گیم‌های آنلاین به هیچ دردی نمیخوره، ازش استفاده نکنید چون که از هوش مصنوعی استفاده میکنه. برای افزایش فریم شما FSR 2 اشکال نداره اگر گیمش ساپورت بکنه. بچه‌ها مثلا میگم یه گیمی شما میرید توی تنظیمات گرافیک ستینگش و میبینید FSR 3 رو داره ساپورت میکنه و میرید اونجا انیبلش میکنید، اینجا هم اینو انیبل میکنید و اون موقع است که شما FPS بیشتری میگیرید. ولی چون که بر اساس هوش مصنوعی داره فریما رو براتون بازیابی میکنه، افزایش فریم بهتون میده، شاید تیره نخوره به انمی و شما احساس کنید که نوبید، یا مثلا چون که فریمات درست جای خودش نیستن دیگه، یه جورایی فقط یه فریم غیر واقعیه که داره بازسازی میشه. پس اگر گیم‌های آنلاین میزنید FSR 2 داشت، میتونید این رو هم روشن بکنید. یه نکته داره، حتما این رو روی استاندارد بذارید سرچ مود رو، و این رو هم روی پرفورمنس بذارید تا FPS خوبی بهتون بده. ولی اگر اون گیم FSR 3 داشت، هیچ وجه توصیه نمی‌کنم نه توی گیم نه اینجا این رو ران نکنید برای گیم‌های آنلاین. اشتباه، چون FPS که بهتون میده واقعی نیست و بازسازی شده اون تصویر و احتمالاً یه ذره مثلا کله بازیکنی یه ذره اینورتر بره یا اونورتر بره و ایم شما دقیقاً رو هد طرف نباشه و تیرتون خطا بره ولی شما متوجه نشید. این برای چه گیم‌هایی به درد می‌خوره؟ برای گیم‌هایی که از FSR 3 و FSR 2 پشتیبانی میکنن، یعنی توی گرافیک ستینگ که میرید این گزینه FSR 3 و 2 بازه، میتونید رانش بکنید و اینجا میتونید انیبلش بکنید و FPS بهتری بهتون بده. ولی توی همه گیم‌ها جواب نمیده. تو بعضی از گیم‌ها که اپتیمایزش کردن برای این تکنولوژی AMD به درد میخوره، اونم گیم‌های آفلاین. رادیون آنتی لگ چیه بچه‌ها؟ این یکی از تکنولوژی هایی هستش که میاد تأخیر بین موس و کیبورد و گرافیک و سی پی و مانیتور رو محاسبه میکنه و یه جورایی همه رو با هم مچ میکنه اگر روشن باشه. برای چه گیم‌هایی به درد میخوره؟ برای گیم‌های آنلاینی. چه گیم‌های آنلاینی؟ گیم‌های شوتینگ آنلاین دیگه، مثل CS:GO مخصوصا والوران. روشنش بکنید قطعاً این پول لگتون، پول لگ چیه بچه؟ همون تأخیر در
فرستادن اطلاعات به مانیتوره. یه نکته‌ای هم یادم رفت بچه، AMD Full Motion Frames و Radeon Super Resolution برای کارت گرافیک های RX 6700 XT به بالا همشون ساپورت میکنن، به پایین بعضیاشون ساپورت میکنن، بعضیشون ساپورت نمیکنن. دیگه خودتون برید تست کنید این تنظیماتی که من بهتون میگم رو خودتون توی گیم انجام بدید، ببینید FPS تون بالاتر میره یا نه. اگر نرفت معلوم میشه که کارت گرافیکتون قدیمی و از این دوتا تکنولوژی بهره نمیبره. بریم سراغ مبحث بعدی که رادون چیل هستش که نوشته Movement Based FPS Limiter. بچه این به هیچ وجه و به هیچ گونه روشی روشنش نکنید، مگه اینکه مثلا لپتاپ دارید هوس گیم کردید، یعنی لپتاپتون میخواید شارژ کمی مصرف بکنه، هوس یه گیم آفلاین کردید، دوست دارید باتریتون هم مالا زیاد مثلا چیز نشه، میتونید رو روشن کنید. ولی اصلا بچهای دیگه روشن نکنید. در هیچ صورتی چیکار میکنه؟ میاد بعضی جاها خودش، حالا به تشخیص خودش، بعضی جاها که احساس میکنه زیاد از ماوس و کیبورد استفاده نمیشه، خودش به طور محسوس FPS رو کاهش میده و جاهایی که ماوس و کیبورد احساس میکنه که خیلی فعال میشه FPS رو بالا میبره. نگه داشتن انرژی که اصلا به درد PC گیمرها اصلا نمیخوره. لپتاپ پلیرها همیشه لپتاپتون رو به شارژ بزنید بعد گیم بزنید. بریم سراغ مبحث بعدی، رادون ایمیج شارپنینگ. بچه‌ها چی کار میکنه؟ کاری شبیه به رادون سوپر رزولوشن انجام میده، کیفیت تصویر شما رو بالا میبره. اگر آنش بکنید FPS تون رو کاهش میده، 100% میده. برای گیم های آفلاین خیلی باحاله، لذت بخشه، ولی قطعا روی FPS تون تاثیر میذاره، ولی کیفیت تصویر خیلی وحشتناکی بهتون میده. تا بیشتر هم ببرید بالا بهتر میشه دیگه. این رو خودتون مثلا ردت داری بازی میکنی، لش کردی تو خونه، میخوای بری تو فاز، مثلا اینو میتونی روشن کنی. ولی خب اگه FPS زیاد نمیگیری، مثلا FPS 60 میگیری، اینو روشن نکن دیگه، دیوونه بازی، چون FPS میاد رو 40. بچه‌ای که کارت گرافیک خیلی قوی دارن، تازه از این کارت جدید AMD تازه خریدن، میتونن این رو روشن بکنن، رو صدم بذارن، عشق بکنم باهاش. البته این بچه‌ها من یه نکته هم در مورد این بگم، کلا این تنظیمات برای گیمایی که FSR رو حداقل ساپورت بکنه. خب بچه‌ها گزینه بعدیمون رادون اینهانس سینک هستش. چیکار میکنه؟ یه چیزی مثل همون دیدید بعضی وقتا توی بعضی از گیم‌ها تصویر شکسته میشه، یعنی بالا یه تیکی اینجوری میخوره بعد تصویر خیلی تلخ میشه، اذیت میکنه، تصویر شکسته میاد. این رادون اینهانسینگ میتونه این رو درستش بکنه، ولی من توصیه نمیکنم روشنش بکنید. توی تکنولوژی که داره نوشته که باعث کاهش، به قول معروف تئوریش اینه، باعث کاهش لگ و تأخیر میشه، ولی خودش هم باعث لگ و تأخیر میشه بعضی وقتا. و اگر انتی الیزینگتون مثلا آف باشه، تصویرها زبر دیده میشه، غیر واقعی تر، نرم نیست. مثلا گوش دیوارا و اینا زبر دیده میشه، ولی خب اگه این رو روشن بکنید نرم تر دیده میشه. ولی نکته مهم اینه که این رو روی یوز اپلیکیشن ستینگ بذارید، یعنی توی گیم این رو تنظیم بکنید، یعنی این اصلا دست به هیچی نزنه. این رو حتما اینجوری بذارید. این رو هم روی مولتی سیمپلینگ بذارید، سمپلینگ بذارید. بچه‌ها مورفولوژیکال هم نمیخواد روشن بکنه، همینجور بذارید آف بمونه. و این هم بچه‌ها همین کار رو انجام میده. برای تصویردهی بهتر روشنش نکنید توی گیم، همه اینا رو میتونید تنظیم بکنید. تکسچر فیلترینگ کوالیتی رو هم بچه‌ها میتونید روی استاندارد پرفورمنس یا های بذارید. تکسچر فیلترینگ کوالیتی باعث میشه تکسچر هایی که لود میشه با کیفیت بهتری لود بشه. مثلا چه میدونم یه دیوار، اگر شما روی های بذارید این دیوار رو با بهترین کیفیتش لود میکنه. اگه روی مثلا پرفورمنس بذارید، رو حالت خیلی دیگه اپتیمایزش لودش میکنه. روی استاندارد بذارید، نذارید مگه اینکه سیستمتون یا گرافیکتون خیلی دیگه ضعیفه، روی پرفورمنس بذارید. اگه سیستمتون خیلی قویه، خیلی مثلا لاتو اینا، میتونید روی های بذارید، ولی من پیشنهاد خودم استاندارد. خب بچه‌ها گزینه بعدی سرفیس فرمت اپتیمایزیشن هستش. تو بعضی از گیم‌ها جواب میده، تو بعضی از گیم‌ها جواب نمیده. میاد
نگاه میکنه ببینه اون تکسچر با چه فرمتی ساخته شده، با همون خانایی رو انجام میده که تو بعضی از گیم ها جواب میده، مخصوصا برای گیم هایی که با AMD سازگار هستن. ولی اگر با AMD سازگار نباشن یا حتی خیلی از گیم هایی که با AMD هم سازگار هستن، این روشن بکنید میپکه، اصلا تصویر مسیرتون نابود میشه، اینقدر بد میشه. ولی خب در مجموع یک تکنولوژیه که فعلا رو هواه، راستشو بخواید. میتونید حالا توی گیمایی که مثلا بچه‌ای که گیم لوپ دارن، کالاف میزنن یا پابجی میزنن، روشنش کنید ببینید، تستش کنید، رو اونم شاید بتونید جواب بگیرید. ولی من خودم پیشنهادم اینه که دیزیبلش کنید. تسلیشن مود بچه‌ها چیه؟ روی AMD اپتیمایز همیشه میتونید بذارید، میتونید روی یوز اپلیکیشن ستینگ هم بذارید. اگر روی یوز اپلیکیشن ستینگ بذارید، روی تنظیمات گیم باید تغییرش بدید. ولی خب AMD اپتیمایز بهتره، مخصوصا برای کسایی که گرافیک ضعیفی دارن یا متوسط دارن مثل مال من، میتونید روی اپتیمایز بذارید. اگر سیستمتون خیلی قویه میتونید روی یوز اپلیکیشن ستینگ بذارید، اونجا بالا هر بلای خاصش سرش بیارید. اوپن جی ال تریپل بافرینگ چیکار میکنه بچه‌ها؟ میاد یک فریم اضافی به جز اون، مثلا داره فریم ها رو تولید میکنه دیگه، مثل کارخونه میمونه دیگه. گرافیک کارخونه مثلا تولید تصویره دیگه، تصویر اول رو تولید میکنه، تصویر بعدیش هم تولید میکنه. این تریپل بافرینگ اگر آن باشه، یه تصویر دیگه هم پشت زمینه خودش تولید میکنه با توجه به روندی که گیم داره. بعضی وقتا دچار اختلال میشه، چون که داره احتمال میده دیگه که مثلا آره این داره مستقیم میره، مثلا احتمال میده که همین مستقیم بره فریم رو اونجا میسازه. بعد یهو میبینی توی حرکت دیگه میزنی ما هم که گلن گیمرها اصلا معلوم نیست چیکار داریم میکنیم، یهو دیدید رو هوا پریدیم مثلا چی. پس توی بافر یه تصویر اضافی ذخیره میکنه. حالا بخوام منطقیش رو بهتون بگم، یه تصویر اضافی تر برای اینکه سریعتر FPS بده بهتون، سریعتر تصویر بده بهتون. ولی خب واقعیت تو عمل نابود میکنه گیمو. یعنی حالا روشن کنید تست کنید، ولی من روشن کردم چیز جالبی عذاب در نیومد. خب بچه‌ها یه سری تنظیمات تو بخش دیسپلی داریم تو این بخش که مربوط به کارت گرافیکتون و مانیتورتون هستش. اگر مانیتورتون FPS بالای 144 هرتز رو ساپورت میکنه، میتونید این رو روی AMD اپتیمایز بذارید. از کجا بدونید مانیتورتون چه رفرش ریتی رو ساپورت میکنه؟ توی دیسپلی ستینگ بیاید و از بخش ادوانس دیسپلی، اینجا توی این بخش چوز رفرش ریت، شما میتونید رفرش ریت مانیتورتون رو ببینید که تا چه حدی ساپورت میکنه. من 144، بعضیا بیشتره. میتونید اگر بیشتر بود مانیتورتون بیشتر بود روی AMD اپتیمایز بذارید. اگر رفرش ریت پایین 144 هرتز هستش، این زیاد کمکی به شما نمیکنه، میتونید آفش هم بکنید. مانیتورتون فریسینگ داره، یعنی تکنولوژی فریسینگ داره، این رو روی AMD اپتیمایز بذارید بهتره. اسکیلینگ مود بچه‌ها روی گلوبال ستینگ بذارید که نسبت به تصویری که حالا توی گیم تنظیم میکنید اینم تنظیم بشه. این اینتگریتینگ اسکیلینگ رو هم همینطور تقریبا یک کار انجام میدن. کاستوم کالر بچه‌ها توی گیم ها میتونید توی بخش کاستوم کالر شما میتونید با انیبل کردن رنگ بازی رو عوض بکنید. مثلا میبینید رنگ بازی یه ذره تاریکه یا یه ذره رنگا یه قرمز بد دیده میشه و اینا، اینجا نسبت به چشمتون و مانیتورتون این رو تنظیم بکنید. کالر تمپریت میشه حرارت تصویر، برایتنس میشه روشنیش، هیو میشه مقدار براق بودن اون رنگ و حالا یا طبیعی بودن اون رنگ، کنتراست هم میشه تقریبا مقدار نمایش جاهای سیاه و تفکیک کردن از جاهای سیاه و سفید از هم دیگه، و سچوریشن هم یه جورایی روشنایی بهتر یا چه میدونم براقی بیشتر به تصویر دادن. این رو میتونید نسبت به گیم ها تغییر بدید. میتونید توی کلی هم از گلوبال دیسپلی اگه بزنید توی بخش کاستوم کالر کلن تغییرش بدید، کلن رنگ مانیتورتون کلن عوض بشه برای همه گیم ها، برای حتی دسکتاپتون. یه تنظیماته. ولی خب اگه توی دیسپلی، یعنی توی گلوبال دیسپلی عوضش بکنید، برای کل مانیتور عوض میشه.
اگر از بخش گیمینگ عوضش بکنید تو این بخش عوضش بکنید، فقط برای اون گیم این تنظیمات اتخاذ میشه. دیسپلی کالر اینهانس بچه برای حالا یه جورایی تغییر، یه جورایی نورمالایز کردن رنگ هاست. این رو روی یوز گلوبال ستینگ بذارید همیشه. و کالر دیکلی برای کسایی که حالا یه ذره رنگا رو متفاوت تر میبینن، رنگا براشون یه ذره یه کوچولو کورنگی دارن، میتونن اینجا یه ذره رنگا رو عوض بکنن که مثلا رنگا رو اونجوری که دوست دارن ببینن. ولی در مجموع کسایی که مشکل بینایی و اینا ندارن این رو روی یوز گلوبال ستینگ بذارن. خب بچه تو بخش ریکورد و استریم اینجا میتونید شما از گیمتون ریکورد بگیرید، استریم بکنید. زیاد چیزای مهمی نیستش، اصلا کاربرد خفنی هم نمیشه از این داشت. از OBS استفاده کنید برای ریکورد و استریم کردن، از این قابلیت فعلا استفاده نکنید، زیاد اپتیمایز نیست. پرفورمنس هم بچه نشون میده که مانیتورینگ گرافیکتونه و معلومه دیگه همه چیز، زیاد آنچنان چیز به درد بخوری نیست. توی اوورلی شما میتونید با روشن کردن اینجا مشخصاتی که دوست دارید رو براتون بیاره که مانیتور بکنید در داخل بازی. اینجا میتونید با بستن این چشمکه کمش بکنید چیزایی که نمیخواید. مثلا لیتنسی میشه تاخیر، FPS میشه حالا مقدار رفرش ریتی که میگیرید و GPU میشه مشخصات GPU که اگه روشنش کنید همه مشخصاتش میاد. به هر حال میتونید این رو از این بخش روشن بکنید که اینجا هم تنظیمات حالا اندازه کوچیک و بزرگ بودنشه. اگر خواستید بچه گرافیکتون رو دماش رو بیارید پایین، من یه ویدیو قبلا منتشر کردم تنظیمات MSI هستش، MSI Afterburner، حتما برید اون ویدیو رو ببینید. اگه دمای کارت گرافیکتون بالای 80 درجه هستش، حتما اون تنظیمات میتونه خیلی کمکتون بکنه. برای کارت گرافیک انویدیا میتونید از اون تنظیمات استفاده بکنید. بخش تیونینگ رو هم توضیح دادم، پس حواستون باشه که به این قسمت اصلا دست نزنید مگه اینکه واقعا تبحر دارید و یا آموزش دیدید، میتونید از این بخش برای اوورکلاک کردن استفاده بکنید. بچه اون بخشی که اول ویدیو گفتم باید بایوس عوض بکنید، گفتم یه تنظیماتی هستش، این بخش ریسایزبل بار هستش. شما میتونید با روشن کردن ریسایزبل بار یک مقدار بیشتری مموری به کارت گرافیکتون بدید. کارت گرافیک هایی که مموری بالای 16 یا 12 گیگ دارن نیازی نیست اینو اصلا آن بکنید، فقط برای مادربرد ها و سی پی یو های اینتل هم به درد میخوره. این رو باید توی یوفی باز کنید. اونایی که سی پی یو به هر حال قوی دارن ولی کارت گرافیکشون یه ذره ضعیف‌تره، میتونن این رو از یوفی باز بکنن و ازش استفاده بکنن. میرم توی یوفی بهتون نشون میدم چجوری این رو آن بکنید. این هم از تنظیماتش. بچه هر سوالی داشتید توی کامنت ها برام بنویسید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. کامنت یادتون نره، لایک و ساب. خیلی دوستتون دارم، امیدوارم این ویدیو به دردتون بخوره. اگر سوالی داشتید حتما بپرسید. آخر ویدیو هم برید آموزش باز کردن ریسایزبل بار رو ببینید. خیلی ممنونم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. خب بچه آموزش ریسایزبل بار رو بذارید بهتون یاد بدم. ریستارت کنید سیستمتون رو. این به درد کسایی میخوره که از سی پی یو اینتل استفاده میکنن. بعد که سیستم میخواد بیاد بالا، روی کیبورد دکمه دلیت رو بزنید. ببینید اینجا که این آورد دلیت رو نگه دارید. خب ببینید بچه ها میره توی بایوس. مال من مادربردم ایسوسه، حالا شاید مال بعضی از بچه ها متفاوت باشه. ایسوس داره این امکان رو. اینجا اگر نگاه بکنید توی این بخش نوشته ریسایز بار، این رو بزنید و آنش کنید. یه بار سیستم کلا یه جورای خاموش میشه و دوباره روشن میشه و این براتون رام میشه. اینجا هم بچه اگر نگاه بکنید یه XMP هستش که اینم بذارید بهتون یاد بدم. اگر بچه رماتون قابلیت XMP داشته باشه، یعنی بتونید فرکانسش رو بالا ببرید، اینجا ببینید الان روی 5600 ست شده رم من. اینجا اگر این قابلیت رو داشته باشید براتون میاره. میتونید این رو انیبل کنید و بیاید پایین سیو و اوکی رو بزنید. یه بار کلا کیستون خاموش روشن میشه
کلا خاموش میشه. مال من خاموش روشن نشد چون که من کیسم این تنظیمات رو روش انجام دادم. خیلی ممنونم، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.